Who are you? این ریچارد رامیرزه. احتمالاً تو رنکینگ مخوف ترین قاتلای سریالی دنیا جزو 10 اوله. قبل از اینکه بریم سراغ تحلیل رفتارش، برای کسایی که احتمالاً چیزی از این موجود عجیب نمیدونن، قصهشو خیلی خلاصه مرور کنیم. اگه بین سالهای 1984 تا 85 زندگی میکردیم، قبل از اینکه الان حرفی از شکارچی شب بزنیم، باید درای خونه رو چک میکردیم که حتما قفل باشن. چون معلوم نبود هیولایی که داره تو شهر قدم میزنه امشب مهمون ناخونده کدوم خونه است. این شرایط رو واقعا مردم لس آنجلس تو اون برهه تجربه کردن. پلیس نه تنها درجه آماده باش نیروهاش رو حالت هشدار و شرایط اضطراری گذاشته بود، بلکه از مردم خواست سلاح به دست انگشت رو ماشه این شبا رو بگذرونن. اما واقعیت اینه که هیچ کدوم از اینا جلوی فعالیت نایت استاکر، قاتل سریالی کالیفرنیای جنوبی رو نگرفت. ریچارد رامیرز 29 فوریه 1960 به دنیا اومد. اون زیر نظر پدری بزرگ شد که روش تعلیم و تربیت بچه‌هاشو با رام کردن حیوانات وحشی یکی میدونست. طوری که حتی این بچه برای فرار از کودکای پدر ناچار بود بعضی شبا تو قبرستون بخوابه. تقریباً 10 سالش بود که مصرف مواد قسمتی از برنامه‌های هفتگیش شد. درست زمانی که نیاز به یه تلنگر داشت تا مسیر آینده‌شو تعیین کنه. تا اینکه یه روز پسرعموش مایک که تازه از ویتنام برگشته بود اومد پیشش و گفت: میدونستی ما تو جنگ کلی آدم کشتیم و به خیلی از زناشون هم تجاوز کردیم؟ این دوتا کار دقیقاً به یه اندازه لذت بخشه. اینم عکساش. نقطه اشتراک عکسا ترس تو چشمای زنای ویتنامی بود که پسرعمو بعد از تجاوز اونا رو به قتل رسونده بود. این همون تیر آخری بود که تهمونده انسانیت تو روان ریچارد 10-11 ساله رو کشت. از همون روز مایک شد الگوی زندگی این پسر بچه و کلاس درس روش‌های مختلف جرم و جنایت شروع شد. 2-3 سال بعد مایک همسر خودش رو تو خونه به قتل رسوند، در حالی که ریچارد روی مبل لم داده بود و داشت از روی دستورالعمل یک قتل نوت برداری میکرد. حالا اینکه خود پسرعموی تحت تاثیر تجربه زیستش تو جنگ چه بلایی سر روح و روانش اومده جای بحث داره، اما در هر صورت با اون جنایت تمام میراثش رو به ریچارد منتقل کرد. بعد از اون اتفاق مایک افتاد زندان، ریچی دوباره تنها شد. خواهرش پیشنهاد داد بیاد پیش اون و روبرتو همسرش زندگی کنه و اینجا معلم دوم وارد زندگی این پسر شد. روبرتو یه عادت عجیب و مشمئز کننده داشت. اون شبا میرفت بیرون و از پنجره خونه‌های مردم زنا و دخترای جوون رو دید میزد. با ورود ریچارد اونم به گشتای شبانه اضافه شد و سر کلاس این معلم با شبگردی و تجاوز آشنا شد. و البته مصرف مواد تو اون برهه از حالت تفریحی به اعتیاد تبدیل شد. کاری که مواد خصوصا تو سن رشد میکنه در واقع تغذیه دیو درون آدم است. همین اتفاق برای رامیرز افتاد. فعال شدن وجه تاریک این پسر جوان منتهی شد به گشتن تو کتابا و مجلات دنبال هر چیزی مرتبط با خشونت و تجاوز و شیطان پرستی. کم کم دید زدن پنجره ها تو شب و دزدیای کوچیک و بزرگ از هتلی که توش کار میکرد شد عادت همیشگیش، تا اینکه یه بار حین دزدی گیر افتاد و اخراج شد. حالا بیکار شده بود، نه پول داشت اجاره خونه‌ش رو بده، نه خرج موادش رو در می آورد، به همین خاطر دزدی از خونه ها رو شروع کرد. کم کم تجاوز به برنامه اضافه شد و در نهایت کار به خشونت و قتل رسید. تو این مدت چند باری به دلایل مختلف مثل فروش مواد و دزدی افتاد زندان، اما پلیس از بقیه جنایتاش بیخبر بود. به همین خاطر هر دفعه بعد از این مدت کوتاهی آزاد میشد. 10 آوریل 1984 رامیرز یه دختر 9 ساله رو در حالی که با برادرش تو زیرزمین آپارتمانشون دنبال یه اسکناس $1 میگشت کشت. 28 ژوئن جسد یه زن 79 ساله تو آپارتمانشون تو لس آنجلس پیدا شد. تحقیقات پزشکی قانونی مشخص کرد قربانی با چند ضربه چاقو به سر و گردن و سینه کشته شده. ضمناً از خونش هم دزدی شده بود. 27 مارس سال بعد رامیرز به یه دختر 22 ساله به نام ماریا تو کالیفرنیا حمله کرد و به سمت شلیک کرد. گلوله از شانس به کلیدایی که تو دست ماریا بود خورد و باعث شد زنده بمونه. اما اون خودشو به مردن زد تا ریچارد دست از سرش برداره. تو همین لحظه هم اتاقی 34 سالش وقتی صدای شلیک و شنید از اتاقش اومد بیرون، خودشو رسون به آشپزخونه و پشت میز قایم شد. تا اومد چشم بندازه ببینه چه خبره، یه تیر مستقیم خورد به سرش و همونجا کشته شد.
1 ساعت بعد رامیرز یه دختر 30 ساله رو از ماشینش کشید بیرون و بهش شلیک کرد و نشست پشت فرمون و در رفت. 2 تا قتل و یه مورد اقدام به قتل، اونم تو یه روز، توجه مردم و رسانه‌ها رو به خودش جلب کرد. اما چون هیچ اثر انگشت یا الگوی مشترکی تو جنایت‌ها وجود نداشت، پلیس نمیتونست مجرم رو پیدا کنه. رامیرز چند تا تفاوت اساسی با هم‌صنفای خودش داشت. اول اینکه اکثر قاتلای زنجیره‌ای معمولاً میرن سراغ آدمای بی‌نام و نشون، ولی ریچارد یه خونه رو رندوم انتخاب می‌کرد و میرفت تو امن‌ترین مکان زندگی آدما و اونجا دست به جنایت می‌زد. بعد از اینکه کارش هم تموم میشد میومد تو خیابون جلوی همون خونه وای میستاد و به تابلوی جنایی که خلق کرده بود چند دقیقه از دور خیره میشد. تفاوت دیگه سوژه با قاتلای سریالی این بود که اونا اکثرا یه الگوی مشخصی برای کاراشون داشتن، ولی رامیرز هیچ نقش و الگویی نداشت. قربانی‌ها هیچ اشتراک سنی یا شخصیتی نداشتن. ضمناً اون تو ابزار کارش هم هر بار تنوع میداد. به همین خاطر تا مدت‌ها معلوم نبود سلاخی‌های لس آنجلس کار یه نفره. تا اینکه ریچارد تو یه مورد تصمیم گرفت یه پنتاگرام برعکس و به عنوان نماد شیطان با رژ روی دیوار خونه یکی از قربانیاش نقاشی کنه و در ادامه تو جنایت‌های بعدیش هم این کار رو روی بدن قربانی‌ها تکرار کرد. از اینجا یواش یواش ایده این که پشت همه اتفاقای چند وقت اخیر تو لس آنجلس یه نفر بوده تو ذهن پلیس شکل گرفت و اسم شکارچی شب روی پرونده نوشته شد. نقطه عطف داستان اما شهادت چند تا از قربانی‌ها بود که ریچارد فکر می‌کرد اونا رو کشته، اما در واقع زیر شکنجه بیهوش شده بودن. پلیس به کمک این چند نفر شروع کرد به چهره‌نگاری قاتل سریالی شهر. تو همین حین و بین رامیرز یه زن و مرد 44 و 64 ساله دیگر هم کشت و دوباره ناپدید شد. پلیس بعد از بررسی محل حادثه 2 تا مدرک خیلی مهم پیدا کرد: آثار رد پا کف خونه و تشابه گلوله‌های شلیک شده با چند تا قتل قبلی. به نظر می اومد اونا به یه قدمی شکارچی شب رسیدن. گزارش‌ها نشون میدن تو چند ماه بعدی رامیرز با همون انرژی و پشتکار گذشته به جنایتاش ادامه داد، تا اینکه یه شب که برای دزدی وارد یه خونه تو کالیفرنیا میشه، یه پسر 13 ساله به اسم جیمز میبینتش و با داد و فریاد خانواده و همسایه‌ها رو خبر میکنه. ریچارد بلافاصله برمیگرده تو خیابون و میره سراغ ماشینی که چند وقت پیش دزدیده بود و گازشو میگیره و فرار میکنه. اما جیمز مدل و رنگ ماشین به علاوه قسمتی از پلاکو برمیداره و به این ترتیب پلیس هم ماشینه رو پیدا میکنه، هم اثر انگشت ریچارد و در نهایت هویت شکارچی شب لو میره. تو چند روز بعدش سوژه بازم اقدام به دزدی و قتل تو همون منطقه میکنه و در نهایت بیخبر از همه جا برمیگرده آریزونا تا یه سری به برادرش بزنه. اونجا متوجه میشه رو در و دیوار و مجله ها عکسشو زدن. تا میاد به خودش بجنبه و فرار کنه مردم شناساییش میکنن و یه گروهی میریزن سرشو تا پلیس برسه کتکش میزنن. به این ترتیب 31 آگوست 1985 بعد از 14 ماه رشته طولانی جنایت‌های ریچارد رامیرز بالاخره تو 26 سالگیش پاره میشه. حالا اگه بعد از این همه تعقیب و گریز شکارچی شب از نزدیک ببینیم، احتمالاً بهترین سوالی که میتونیم ازش بپرسیم اینه که تو واقعاً کی هستی؟ Just a guy. این مکث نسبتاً طولانی و نفس عمیقی که میکشه میتونه دلایل مختلفی داشته باشه. شاید یه فرصت برای فکر کردن میخواد چون نمیدونه چه جوابی بده. شاید هم میخواد گفتگو رو کنترل کنه. به هر حال یه مقدارم اضطراب داره. ممکنه قصدش مدیریت استرسش باشه. سوژه برای معرفی خودش تو این لحظه داره احساسات عمیق و شدیدی رو تجربه میکنه. وقتی کسی درگیر حس عمیقی میشه، قلبش با ریت بالاتری میزنه. به این ترتیب نیاز به اکسیژن بیشتری داره که منتهی میشه به یه نفس عمیق. Just a guy. Just a guy. That is all I care to say, really. این تکون دادن سر و جوابی که بعدش میده به جنگ درونی که با خودش داره برمیگرده و البته تا حدی نشون میده متهم به حرفی که میزنه باور نداره. از طرفی درون این آدم برخلاف اون چیزی که ظاهرش نشون میده آشوبه. 1000 تا فکر و خیال مختلف بهش هجوم آوردن تا بهترین جوابو تو این لحظه بده. اگه حرکت‌های غیر عادی ازش میبینیم به خاطر قایم کردن کشمکشیه که تو سرش داره اتفاق میفته. Just a guy. Just a guy. That is all I care to say, really.
حالا میگه من یه آدم معمولی هم مثل بقیه و یه جورایی خودشو دست کم میگیره، در حالی که میدونه همه آدمای این اتاق و چه بسا کل شهر اگه اسمشو ندونن لااقل لقبشو شنیدن. جلوتر که میریم متوجه میشیم انتخاب کلمات سوژه بخشی از یه استراتژی برای کنترل روایت در مورد خودشه. یادمون باشه ما داریم متهمو توی مصاحبه میبینیم، نه تو اتاق بازجویی. پس از فشارهای بازجویی خبری نیست. ریچارد مدت‌ها منتظر یه همچین فرصتی بوده تا خودشو به بهترین نحو پرزنت کنه. اون برخلاف مناعت طبعی که داره خودش نشون میده، عاشق دیده شدنه. مثلا چند ماه قبل از دستگیری یه خانواده‌ای رو شکنجه کرد و بعد از کشتن یکیشون به اون یکی گفته اجازه میدم تو زنده بمونی تا به پلیسا بگی شکارچی شبو از نزدیک دیدی. Did you kill 13 people? It would be improper for me to comment on my LA convictions and on my pending case here in San Francisco. Why? Because of my appeals. وقتی سوالا یکم چالش برانگیز میشن، حرکت ناخودآگاه زبون سوژه رو میبینیم. آدما معمولاً برای آروم کردن خودشون این کارو میکنن. این به نوعی یه مکانیزم خودتنظیمیه برای اینکه فرد بتونه به اعصابش مسلط باشه و با تسکین دادن خودش از پس سوالات سختی که ازش پرسیده شده بر بیاد. Are you appealing these because you say you're innocent? You didn't kill 13 people? That is correct. You didn't kill 13 people. Again, it would be improper for me to comment in any regard to that question. یه ضعفی که ریچارد رامیرز داره اینه که باید خیلی به خودش زحمت بده تا آروم به نظر برسه. اون در واقع یه آشوبگره و برای اینکه ظاهر بیخیال و مسلط خودش رو حفظ کنه و طبق سناریوی ذهنیش پیش بره، باید مدام خودش رو کنترل کنه. You have now entered a very rare group of people in this country. You're in the ranks of Charlie Manson, Ted Bundy. You claim you didn't commit these murders, but you're right in there now as far as everybody else is concerned. ریچارد درست وقتی میفهمه به خاطر جنایتایی که مرتکب شده تو گروه قاتلای زنجیره‌ای حرفه‌ای مثل تد باندی قرار گرفته، یه لبخند رضایت میزنه. این در واقع براش یه حس موفقیته، حس غرور از رسیدن به آرزوهاش. برای بعضی از قاتلای زنجیره‌ای این نکته خیلی مهمه که بقیه آدما چطوری جرمایی که اونا مرتکب شدن رو درک میکنن. لبخند رامیرز نشون میده دلش میخواسته به عنوان یه قاتل سریالی حرفه‌ای شناخته بشه و حالا یه جورایی رسما وارد این لیگ شده. از طرفی لبخندش مشخص میکنه که به هیچ وجه از کارهایی که کرده پشیمون نیست. Serial killers do on a small scale what governments do on a large one. They are a product of the times and these are bloodthirsty times. Even psychopaths have emotions if you dig deep enough, but then again maybe they don't. Do you have emotions, Richard? No comment. Tell me what kind of emotions you got going through you right now. I'll tell you what, I gave up on love and happiness a long time ago. این جمله کسیه که میخواد به همه نشون بده چقدر سختی کشیده و تو زندگیش آسیب دیده و مجبور شده این احساساتشو بذاره کنار. اما در این حال ما میدونیم وقتی نقاط ضعفتو به کسی میگی، در واقع خودتو آسیب پذیر میکنی و همین نکته ریچارد رو وسط یه دوگانگی قرار میده. I'll tell you what, I gave up on love and happiness a long time ago. Why? I don't care to explain that. Somebody- Let the quote stand for itself. People in this day and age are brainwashed and programmed like a computer at being nothing more than puppets. This nation, this country is founded in violence. Violent delights tend to have violent ends. Madness is something rare in individuals, but in groups, people, and ages, it is a rule. حالا میشه فشاری که روی ذهن رامیرز تو این لحظات وجود داره رو با این نفس‌های عمیقش بیشتر حس کرد. از طرفی به نظر میاد سوژه یه پیامایی رو از قبل آماده کرده که وقتی کارش به اینجا رسید مثل بیانیه بخونه. به همین خاطر حالا به جای جواب دادن به سوالا داره حرفای تو ذهنش رو بلند بلند تکرار میکنه. Madness is something rare in individuals, but in groups, people, and ages, it is a rule. Killing is killing, whether done for duty, profit, or fun. Men murdered themselves into this democracy. به حالت چهره و نحوه تکیه دادنش به صندلی بعد از تموم شدن حرفاش دقت کنیم. اون احساس میکنه چیزای مهم و عمیقی گفته و همه رو تو اتاق به فکر فرو برده. Men murdered themselves into this democracy. You're good at reading your script, Richard, but you're not much at answering my direct questions. این دوتا لبخند رو با هم مقایسه کنیم.
You're in the ranks of Charlie Manson, Ted Bundy. You claim you didn't commit these murders. You're good at reading your script, Richard, but you're not much at answering my... اولی کاملا ناخودآگاه و از روی شادی درونیه، اما دومی به نظر از روی خوشحالی یا شنیدن یه چیز بامزه نیست. ریچارد اینجا متوجه میشه بازی که شروع کرده لو رفته و این عصبانی و ناراحتش میکنه. از چند تا پلکی که حین جمع و جور کردن خودش میزنه میشه این تغییر حالت درونی رو فهمید. What do you want the world to know about you? The world has been fed many lies about me. I have read very few truths. A lot was made that you're a devil worshiper. Do you worship the devil? Have you ever studied Satanism? There are different sects of Satanism. Have you just yes or no? Have you studied Satanism? Yes, I have. Are you a worshiper of the devil? No comment. Come on, Richard. I can tell you a little bit about Satanism. Well, I'm interested in hearing what you got to say then. It is undefiled wisdom instead of hypocritical self-deceit. نشونه‌های قابل توجهی از خودشیفتگی تو رفتار ریچارد وجود داره که البته نقطه اشتراک خیلی از قاتلای زنجیره‌ایه. ما میدونیم که آدمای خودشیفته نیاز به توجه و تحسین بیش از حد دارن. حالا اونایی که با این نیاز دست به جنایت میزنن دیگه بدنامی براشون مهم نیست. اینا توی دنیای خیالی زندگی میکنن، جایی که بتونن عزت نفس خودشون رو تقویت کنن. این فانتزیای ذهنی هر چقدر تاریک و شوم باشن برای یه مجرم لذت بخشن. مثلا یه قاتل زنجیره‌ای ممکنه تو ترس دیگران نشونه‌هایی از قدرت و احترام ببینه. It is power without charity. A Satanist admits to being evil. Do you admit to being evil, Richard? We are all evil in some form or another. Are we not? به چشمای رامیرز دقت کنیم. یه نگاه خیره بدون اینکه حتی پلک بزنه. این رفتار رو ممکن از آدمای معمولی هم تو شرایط خاص ببینیم، اما طبق تحقیقات تو کسایی که اختلالات روانی دارن بیشتر اتفاق میفته. خیره شدن شدید میتونه طرف مقابل رو بترسونه و همونطور که قبلا اشاره کردیم این مجرم عاشق ترسوندن بقیه است. این حرکت ضمناً نشون دهنده اعتماد به نفس بالا و البته غروره. تو بعضی از موارد همچین رفتارهایی باعث میشه مصاحبه کننده ها به خاطر فشار روانی و ترس از جریان معمول گفتگو خارج بشن، چه بسا مصاحبه رو متوقف کنن. اما کماکان همون گزینه اول، یعنی اختلالات روانی، دلیل محتمل تری برای این نگاه خیره رامیرزه. I'm asking you the questions, my friend. Yes, I am evil. Not 100%, but I am evil. حرکت بدن مجرم درست لحظه‌ای که میگه بله من شیطانم جالبه. اون یکم به سمت جلو خم میشه. دلیلش اینه که مهمترین چیزی که میخواد به بقیه بگه دقیقاً همین جمله است. میخواد هر کسی این مصاحبه رو میبینه حداقل برای یه لحظه هم شده بترسه و این موضوع یه جون به جوناش اضافه میکنه، مثل تک تک جنایتایی که تا حالا مرتکب شده. اینم یه حالتی از تجربه حس قدرت تو آدماست. با این نگاه اگه دوباره پرونده رامیرز رو مرور کنیم متوجه میشیم اون نه فقط برای دزدی و قتل بلکه برای تجربه حس قدرت تو چشای آدمای وحشت زده دست به اون جنایت‌ها زده. درست مثل عکسایی که تو کودکی به سرموش از زنای ویتنامی نشونش داده بود. Evil has always existed. The perfect world most people seek shall never come to pass. And it's going to get worse. یه جورایی انگار هر دفعه که یه نفس عمیق میکشه تو ذهنش برمیگرده سراغ اون بیانیه اجتماعی که آماده کرده. به نظر میاد اصرار داره نشون بده کارایی که کرده فقط چند تا قتل از روی اختلالات روانی نبوده، بلکه یه فلسفه عمیقی پشت جنایتاش پنهانه که نیاز به توضیح داره. The great epochs of our life is when we gain the courage to rebaptize our evil qualities as being our best qualities. That's it. Thank you. Shut the camera. به محض اینکه ریچارد دستگیر شد و مصاحبه‌های تلویزیونیش پخش شد، به طرز عجیبی یه عالمه طرفدار پیدا کرد. خیلی از کسایی که تا همین چند روز پیش از وحشت نمیتونستن درست بخوابن، حالا تحت تاثیر یه مدل انحراف جنسی به نام مجرم دوستی، کلی نامه عاشقانه براش میفرستادن. تا اینکه یکیشون به اسم ترین بالاخره بعد از 75 تا نامه دل متجاوز شهرشون رو به دست آورد و با هم ازدواج کردن.
عجیب‌تر اینه که رامیرز تو زندان بعد از یه مدتی از دورین جدا شد و با یه دختر 23 ساله به اسم کریستین ازدواج کرد. در نهایت 20 سپتامبر 1989 ریچارد رامیرز به 13 فقره قتل عمد، 5 فقره اقدام به قتل، 11 مورد تجاوز جنسی و 14 مورد دزدی متهم شد. 7 نوامبر همون سال ریچارد به اعدام تو اتاق گاز محکوم شد. اما کار به اونجا نکشید. در حالی که رامیرز داشت دوران حبسش تو صف انتظار برای اعدام رو میگذروند، اوایل ژوئن 2013 بر اثر عوارض یه بیماری به بیمارستان مارین منتقل شد و همونجا تو سن 53 سالگی از دنیا رفت. I think most humans have in them the capacity to commit murder. It is not because... No, we don't, Richard. They choose not to, not because they are morally superior as they so commonly claim, but because they are imprisoned in a web of responsibilities, commitments, beliefs, and sentiments. Richard. And that would render murder an absurd gamble or ridiculous self-destruction.